کار با پرینترهای سه‌بعدی رزینی در مقایسه با پرینترهای FDM یه مقدار زیادی تفاوت داره. در مورد پرینترهای FDM بعد از اتمام کار نهایتاً اگر ساپورت چیزی داشته باشید باید بکنیدشون، یه سری تمیزکاری و سنباده‌کاری‌ها دارید و در نهایت فرآیند نمونه سازی سریع شما تموم شده. اما در مورد پرینترهای سه‌بعدی رزینی بعد از اتمام پرینت تازه 2-3 تا فرآیند دیگه هم دارید که باید حتما انجامش بدید تا خروجی کار حیرت انگیز باشه. دقت خیلی بالای پرینترهای رزینی خب طبیعتا یه پست پروسسینگ مفصل تری هم میطلبه. همونطور که بهتون گفتم من 2 تا دستگاه به تازگی به کارگاهم و اتاق کارم اضافه کردم. توی ویدیو قبلی در مورد خود پرینتر و آنباکسینگ خود پرینتر سه‌بعدی الگو ساترن 4 اولترا حرف زدیم. توی این قسمت و توی این ویدیو میخوام جعبه دوم رو، یعنی دستگاه واشنگتن کیور ماشین الگو مرکوری 3 پلاس با هم دیگه صحبت کنیم و جعبه گشایش کنیم، ببینیم داخل این جعبه چه خبره. با من همراه باشید. خب مواد لازم برای جعبه گشایی و آنباکسینگ ما تنها و تنها یک کاتر هستش. خب من به آرومی بازش میکنم. یک استایروفوم برای حالا محافظت از دستگاه توی حمل و نقل و خود دستگاه رو اینجا دارید میبینیدش که حالا یک یوزر منوال هم داره که این یوزر منوال ها رو حتما باید مطالعه بکنید. به صورت خلاصه مفید اومده نحوه کار با این دستگاه رو بهتون توضیح داده. خود دستگاه اینجاست. من بازش میکنم، در میارم از جعبه بیرون. این شما و این هم الگو مرکوری 3 پلاس، یک دستگاه در واقع واشنگتن کیورینگ ماشین هست که مکمل دستگاه پرینتر سه‌بعدی هست. به لطف طراحی جنرال و خوبی که الگو داشته این دستگاه فقط منحصراً مختص دستگاه‌های و پرینترهای سه‌بعدی خود شرکت الگو نیست. شما میتونید اگر پرینترهای سه‌بعدی و رزینی دیگه‌ای هم دارید از این دستگاه استفاده بکنید و کامپتیبل هست. ظاهرش و آیکان در واقع همه دستگاه‌های که مرتبط با پرینتر سه‌بعدی هستن و با فراونفش کار میکنه این رنگ معمولا نارنجی رنگ، بعضا قرمز، سبز، خاکستریش هم هستش، ولی معمولا توی کیور ماشین ها و ماشین هایی که خشکان رزین هستن و پخت رزین هستن به رنگ نارنجی رنگ میبینید. خیلی نارنجی خوش رنگی هم هست. علتش اینه که خب پرتوهای فراونفش همونطور که میدونید برای بدن انسان و در واقع چشم انسان مضر هستند. تا 99% میاد این پرتوهای مضر رو فیلتر میکنه که شما به راحتی بتونید به کارتون بپردازید و اینم همزمان هم دیده بشه که داره چه اتفاقاتی این تو رخ میده. خود دستگاه خیلی ظاهر ساده ای داره و در عین سادگی به نظرم زیباست. یک پنل تاچ داره اینجا که میتونید هم کار کردن به نظرم باش راحت، هم تمیز کردن اینها باش راحت میشه و خرابیش کمتر میشه، مکانیکی نیست. اینجا یک پنل نمایشی داره. حالا این روکش هم که روکش محافظه خب به راحتی کنده میشه، کارخونه خودش گذاشته که تایمر واشینگ تایم و کیورینگ تایم رو میتونید نشون بدید. سمت چپ دستگاه یک دکمه روشن خاموش مستر سویچه، یک دی سی جک یا ورودی 24 ولت خود دستگاهه و اینجا هم در واقع یک آوتپوت 24 ولت 1.5 ولت هست که در نوع خودش جالبه. حالا اگر یک تورچ لایت یا یک در واقع چراغ قوه UV داشته باشید برای خشک کردن بعضی از جاها ممکن لازم باشه، میتونید به سادگی اینجا تغذیه‌اش بگیرید. هرچند که خود الگو تو این مدل و به صورت رسمی حتی تجهیزات جانبی برای این منظور هنوز معرفی نکرده، اما به نظر یکی از کاربردهای باحالش اینه و خودمون میتونیم به سادگی همچین چیزی درست کنیم که از اینجا هم در واقع ولتاژش رو بگیریم و تأمین انرژیش بکنیم. من این درپوش رو آروم برش میدارم و میذارمش فعلا یک گوشه‌ای. خود دستگاه رو میبینید باز با فوم یه سری ظرف و اینها گذاشته و به اصطلاح اینجا میتونید دستگاه رو ببینید. اونو من بذارم میذاره کنارتر. اینجا میتونید خود دستگاه رو ببینید. میگم خیلی سبک و جمع و جور و خوب هستش که حالا راجبش صحبت میکنیم. بیاریم اینها رو ببینیم. من این فوم ها رو جدا کنم، محافظ رو
و بریم سراغ خود ظرف. نسبت به نسخه قبلی حجم خیلی بیشتری رو میگیره، 7.5 لیتر. شما میتونید الکل ایزوپروپیل، میدونید که برای شستشوی رزین بعد از پرینت که ذرات در واقع و مواد آغشته به خود جسم رو بتونیم ازش تمیز بکنیم، جدا کنیم، باید از الکل ایزوپروپیل استفاده بکنید که داخل این مخزن دردار خیلی شکیل 7.5 لیتر که معمولا توصیه میشه تا همون 6 لیتر حداقلیش هم بریزید رو میتونین استفاده کنید. درهاش به صورت قفل شونده است و اینجوری بازش میکنم من، حالا که یک درپوش ساده است. انتهای در واقع ظرف من یک قسمت متحرک چرخان قرار گرفته که در واقع راز شستشو هم همین قسمت چرخان هست که یک گردابه ای از الکل رو ایجاد میکنه که همون فرآیند شستشو رو در واقع یک ماشین لباسشویی میمونه، انگار حالا ماشین رزین شویی شاید بشه گفت، که محصول شما رو، پرینت شما رو میاد شستشو میده توی اون بازه. به سادگی هم در واقع به صورت مگنت و آهن ربایی اینجا قرار میگیره و شما حالا الکل رو این تو میریزید. ببینیم دیگه چیا هست اینجا. خب من یک سبد دارم اینجا که خب برای اینکه محصولات چیز نشه، یه سری آچار و ابزار و یه سری اسپلیتر هم هستش. برای اینکه یکی از خوبیایی که این دستگاه داره اینه که دستگاه اگر پرینترتون اگر ساترن 4 اولترا باشه یا مارس 5 اولترا باشه، حالا به کمک اون به اصطلاح قسمت‌های پایدار کنندش میتونید خود بیلد پلیت رو درسته اینجا قرار بدید، یعنی هم بیلد پلیت رو میشوره برای شما شستشو میده، صفحه ساخت رو، هم همین که کارتون پرینت میشه، یعنی به اصطلاح شستشو داده میشه. این دو تا کار رو همزمان با هم انجام میده که سرعت کار میره بالا و نظافت سریعتر انجام میشه. به این شکل میبینید قرار میگیره، خیلی شیک و قشنگ به اصطلاح دو تا دسته داره و به سادگی میتونید فرآیند شستشو رو انجام بدید. دیگه داخل بسته قاعدتا یک آداپتور 24 ولت قرار گرفته که به اصطلاح چند آمپر هم هست، 2.5 آمپر هست، 24 ولت 2 آمپر هستش که 2.5 آمپر هستش که برای دستگاه استفاده میشه، خود دستگاه. و این رو من چسبش رو باز کنم و این هم سینی پخت ما هستش، به صورت شیشه‌ای هستش، شفاف هست. شما بعد از اینکه فرآیند شستشو رو حالا درپوشش هم میذارید، درپوش رو که گذاشتید به اصطلاح اینجا که درپوش رو گذاشتید شما به اصطلاح کار شستشو رو که انجام دادید، حالا بستگی به کارتون رو 3-4 دقیقه معمولا تنظیم میکنیم، شروع میکنه به شستشو دادن توی الکل. بعد به کمک این سبد برمیدارید، کارتون رو خوش میکنید. حالا نوبت به کیورینگ و پخت رزین میرسه، اینو آروم برمیدارید و به سادگی این صفحه ساخت و صفحه خوشکن رو اینجا قرار میده. خیلی راحت هم قرار میگه، برخلاف خیلی هم مدل‌های دیگه که خیلی داستان داره، معمولا به سادگی قرار گرفته و با خیلی دور آرومی شروع به چرخیدن میکنه. همزمان یه سری LED UV هست. تو نسخه‌های قبلی هم توی بازه در واقع 380 هم تو بازه 405 نانومتری ورژن‌های قبلی این پروژکتورها ساپورت میکردن. حالا در مورد این ورژن من مطمئن نیستم، ولی حدس میزنم که چون نسخه جدیدتر هست کماکان هر دو تا بازه رو هم میتونه کیور بکنه و نور یوویش به اصطلاح طول موجهاش تو این دو تا بازه طول موجی قرار گرفته. یکی از چیزهای خیلی باحالی که این دستگاه داره و خلاقیتایی که به خرج داده اینه که اومده این پایین رو آینه گذاشته که بتونه این پخته به اصطلاح 360 درجه باشه، یعنی یه بخشی از این نورین انتها میتابه و ساطع میشه به زیر جسم و شما میتونید همزمان که کناره ها رو دارید یک نواخت پخت میدید، این پشت هم در واقع و زیر کارتون هم بپزه و کیور بشه که خودش خیلی مهمه. جلوی این LED های UV لنز قرار گرفته که این لنز ها کاری که میکنه اینه که به صورت یونیفرم و یک نواخت و خیلی مرتب و منظم پرتوهای UV ساطع بشه که خیلی مهمه توی فرایند کیورینگ. و کل هدف این دستگاه این استش که بیاد این فرایندهای پست پروسسینگ بعد از پرینت رو
بیاد برای ما ساده تر و با کمترین نیاز به نظافتکاری‌های اضافه تر بیاد برای ما میسر بکنه که به نظرم این دستگاه به خوبی خوب میتونه از پس این کار بر بیاد. هم حجم مخزنش افزایش پیدا کرده، کارهای بزرگتر رو همزمان میتونید شستشو بدید، همین که خود بیلد پلیت مستقیما میتونه توی این مخزن و دهانش به اندازه‌ای هستش که خیلی راحت همزمان هم بیلد پلیت رو شستشو بدید هم کار رو، و همین که دو تا کار دستگاه دو کاره هست در یک بدنه، هر دو تا کار شستشو و پخت رو میتونید به سادگی انجام بدید که کم جا هستش و دیگه خیلی فضای زیادی رو از محل کار و میز کار شما اختصاص نمیده. من خریدن این دستگاه رو خیلی توصیه میکنم اگر دوست دارید که کار پرینت رو انجام بدید و دنبال این هستید که با کمترین دردسر، کمترین کثیف‌کاری ممکن انجام بدید، هرچند که خودتون هم میتونید این فرایند رو بسازید، شبیه سازی بکنید تا حد خیلی زیادی، ولی خب حالا به هر حال هر کاری دردسرای خاص خودش رو داره. اما این کار خیلی سریعتر و جمع و جورتر و تمیزتر هست به نظرم و به خاطر همین خیلی توصیه میکنم که از این دستگاه استفاده کنید. من این دستگاه رو از شرکت برنا گرفتم، راضیم بودم از فرآیند خرید. این بس ویدیو تبلیغاتی نیست یا تبلیغ من نیستش، ولی توصیه میکنم اگر از دوستان دوست داشتید که تهیه بکنید پرینتر سه‌بعدی و تجهیزات مربوط از جمله دستگاه پخت و شستشوی رزین رو، میتونید به این مجموعه هم مراجعه کنید. در مورد پرینترهای سه‌بعدی ما خیلی با هم صحبت خواهیم کرد توی ویدیوهای بعدی توی این کانال. اگر دوست داشتید حتما من رو دنبال بکنید، به دوستانتون پیشنهاد بکنید ویدیوهای من رو و لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. اگر هم سوالی داشتید میتونید همین زیر از من بپرسید. مرسی که تا اینجا این ویدیو رو تماشا کردید و تا ویدیوهای بعدی خدا نگهدار.